سلام دوستان، خوش آمده به یک از دیگر ویدیوی ما. دوستان در این قسمت ما یک یخچال های زیل است، زیل مسکو. این قسمت یک مشکل داره دوستان. این قسمت اگر پیش ما آورده بود میگفت یخش کم است. بعد ما دیدیم که یک قسمت درون سوراخ است. ما شما دوستان نشانش دهیم که قسمت درون چه قسمت است. یخچال های زیل مسکو باید چالانش کنم. میبینید دوستان، یک قسمت در این قسمت بخش یخدانش است و در این قسمت یخچالش. در اینجا آمده دوستان میگفت یخش کم است. بالاخره بعد از اینکه ما گاز زدیم در اون شکافیش محکم کردیم، بس همه جاش قسمت موتورای میبینید دوستان، موتورای سابقه است از موتورای پامبر 7 باری که در افغانستان همچنان زیادتر همی بود. بعد دیدیم دوستان در این قسمت زمانی که گاز زدیم یک مشکل این پیش آمد دوستان که ما را خواستم برای شما به ویدیو بگیرم میشم و به شما به نمایش بگذارم که مشکل چی است. حالا دوستان این گیج میبینیم بالای صفر است. این گیج بند میکنیم. گاز دوستا R12 است. R12 است. در این قسمت دوستا گاز داده میشه. بعدی که در این قسمت شما میبینید دوستا در این چند نویسندگی است گیج ما بالای 45 و 43. حالا دوستا اگر این در برق بزنه میشه چالانش بکنیم، چالانش کردیم، میبینید دوستا که گیج آیستا آیستا پایان شدن میگیره. حالا من دوستا بالای 20 شد به 15، از 15 میبینه بالای 10. در این قسمت دوستا مشکل چی است؟ مشکل ما دوستا در این قسمت است اگر ما ایره قسمت موتور ما ضعیف شده، یعنی پم موتور ما ضعیف است. هر چی که گاز در این دوستا بندازه میشه، اگر گیج بالای 30 همچنان اگر باشه بازم یخی چی از دوستا کم است. یعنی حالت نرمال گاز R12 10 است، یعنی گیج ما باید بالای 10 باشه. الان شما میبینید دوستا بالای 10 است، لیکن درون ببینیم شه خنکی بسیار کم است. به اون لحاظ مشکل های دیگه هیچ جا نیست، فقط عیب موتور است. باید موتور تبدیل شود، در اون صورت ایجور میشه، یعنی که پم موتور ما ضعیف شده. به اون لحاظ دوستا تا که موتور تبدیل نکنیم عیب یخچال جور نمیشه دوستا. به اون لحاظ این ویدیو رو برای شما گرفتم دوستا. کسایی که این نوع مشکلات داره که قسمت گازش تکمیل است، جور است، یعنی گیج بالای همون اندازه هست لیکن یخی درونش بسیار کم است یا تنها یک پایپش یخ میزنه، او مشکل ده موتور است که پمش ضعیف شده. تشکر دوستان عزیز، لایک کنین، شیر کنین دوستان و ویدیوهایی که هر نوع مشکل یخچال، AC و دیگه لوازم برقی داشته باشین در کامنت بنویسین، ما به شما جواب میدهیم. سپاسگزارم.